الان زیباتر به نظر میرسی. من به اتاق مادر میرم. به چی فکر میکنی؟ بپوشش. چرا گذاشتی سر جاش؟ راستش فکر نکنم درست باشه. چرا درست نباشه؟ هان؟ بیخیال فرهان. تو به خیال شو و به این فکر نکن که چی فکر میکنه. چرا اینجوری زل زدی؟ لطفاً جوری نگاه نکن که من با ازدواج کردم با تو انگار لطف بزرگی در حقت کردم. اما تو به من لطف کردی فرهان. تو منو آبرومو از نابود شدن نجات دادی. جلوی چشم مردم احترام و ارزش قبلیمو برگردوندی. اگه این لطف نیست پس چیه؟ لطفاً این حرفای احمقانه رو از ذهنت بیرون کن. درست همونجوری زندگی کن که میخوای زندگی کنی. تارا عشق دا زهر چکها ده تو. حتما رعناست. من الان میام. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم قربان. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید از اینجا لطفاً. این اتاقه؟ آره همینه، بفرمایید. بله بله، شما درخواستو بفرستین، من چک میکنم. باشه، خدا نگهدار. شما برادر شوهر تارا هستین، درسته؟ و شما دکتر؟ بله. از دیدنتون خوشحالم. شما که تب دارین. شاید نمیتونم. اینجا هم دکتر بودن رو شروع کردین؟ چی کار کنم، وظیفمه دیگه. لطفاً بشینید. بشینید. ممنونم. خب به خاطر پدر گرامی مجبورم به اینجا هم سر بزنم. حالتون چطوره؟ از اینکه دوباره دیدمتون خوشحالم. منم همینطور. در ضمن میخوام بهتون بگم که تجربه کاریتون فوق‌العاده است. ما دوتا با هم حتما همکاری خیلی خوبی خواهیم داشت. بدون شک. چی میل داری؟ چای یا قهوه؟ قهوه. 2 تا قهوه لطفاً. امروز خیلی خوشگل‌تر شدی.
حال زرین خوب شد؟ میدونی چیه؟ من امروز برات یه سورپرایز دارم. چه سورپرایزی؟ الان نمیتونم بگم. باید یه خورده منتظر بمونی و الا سورپرایزت خراب میشه. بیخیال شو. هرچی فکر کنی نمیتونی حدس بزنی. سورپرایزم چطور بود؟ این برای شماست. پسرم از من گذشته، گلو به این جوونا بده. جوونا که زیادن مادر جان، ولی این گل یکیه. از اینکه مادر جان گفتم ناراحت نشدین؟ نه، این گل برای شما باشه. ممنون. به هر کدوم این گلو بدم اون یکی ناراحت میشه. میبینید مادر؟ این همیشه همینجوریه. پسرم اسم شما چیه؟ بلال. دکتر بلال؟ بله من دکتر بلال هستم. شما از کجا میدونین؟ فرهان گفته بود که توی این خونه به کسی نگفته. میخواین همه ی حرفا رو اینجا ایستاده بزنین؟ مهمونو دعوت کنین داخل؟ ببخشید قربان. بفرمایید بریم بشینیم. حتما. این غذا رو حتما تو درست کردی. خاله آرومتر. شما دوتا همدیگر رو میشناسین؟ مادر این دوتا توی دانشگاه با همدیگه درس میخوندن. که اینطور پس شما دوتا دوست بودین؟ تارا از من کلاس پایین تر بود. فقط در حد یه سلام همدیگر رو میشناختیم. بیشتر از سلام احوال پرسی حرف نزدید؟ زرین؟ وای فرهان، دارم همین جوری میپرسم. تارا خیلی دوست داشتنیه. هر کسی دلش میخواد باش دوست بشه. آره تو دانشگاه خیلی تارا رو دوست داشتن، اما تارا هیچ وقت نمیذاشت کسی از حدش فراتر بره. من نه گاهی شایعی در موردش شنیدم و نه چیزی دیدم. بعداً هم غیب شد و خبر ازدواجش رسید. آخه یه جور به نظر میرسه انگار از غیب شدنش ناراحت شدی. نه تنها من بلکه خیلی ناراحت شدن. اوه راستی کباب میل کنید تارا درست کرده، پذیرایی کن. خاله شما به نظرتون خیلی عجیب نبود؟ چی به نظرم عجیب نبود؟ در چه موردی داری حرف میزنی؟ همین موضوع دوست نشدن بلال و این تارا خانم. شما باور میکنین؟ تو چی میخوای بگی زرین؟ من نمیخوام چیزی بگم، فقط داشتم فکر میکردم که آشنا شدن بلال با فرهان، بعدش شریک کاری شدنشون، اینجا خونه اومدن و بعد نشون دادن این که هیچی بین اونا نیست، به نظر من تصادفی نیست. اما دوست نیستن سر میز شام گفت که. خاله من فکر میکنم حرفایی که اون زد همه واقعیت نیست. حالا خودتون بگید توی دانشگاه این همه آدم هستن، با همه میشه سلام کرد،
اما بعد از تموم شدن دانشگاه همه چی فراموش میشه. فقط اونی یادت میمونه که باهاش حرفایی بیشتر از یه سلام داشته باشی یا هم یه سری عادتهایی که هنوز فراموش نکرده باشی. واضح بگو منظورت از این حرفا چیه؟ خاله، من حس میکنم که اومدن بلال به اینجا اتفاقی نیست. حتما بینشون یه دوستی عمیقیه. تو خیلی دختر نامردی هستی تارا. حتی لازم ندونستی جواب پیاممو بدی. من هر چند دقیقه یه بار گوشیمو چک میکردم که شاید پیامت اومده باشه، اما نه خیر، پیامی نیومده بود. برای پیام دادن به زمان نیازه و متاسفانه من زمان خالی ندارم. تارا؟ آره دیگه، من که باهات نسبتی ندارم که برام زمان خالی کنی. بلال، تا اصلا عوض نشدی. میدونی چیه؟ دقیقاً مثل قبلنایی. تو هم عوض نشدی تارا خانم. همونطور زیبا مثل قبلنا که توی دانشگاه بودی هستی. راستش دیشب مراعات مادر شوهر و شوهرتو کردم، وگرنه دستم و زیر چونم میذاشتم و فقط به تو نگاه میکردم. من دیگه ازدواج کردم. تو نمیتونی مخ منو بزنی، فهمیدی؟ رعنا رو با خودت ببر. مادر جون، اگه با رعنا برم ارسلان خیلی اذیتتون میکنه. حالتونم هنوز خیلی خوب نشده. اگه اینقدر نگران حال منی پس همون کاریو کن که بهت میگم. باشه برو، ولی زود برگرد. چشم. الو؟ آره، من بیرون اومدم، ماشینم رسیده. آره، خیلی راه دوری نیست، من زود میرسم. خدا نگهدار. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा